تا بود در این دنیا جز خوب نبود تاجیک. تا بود در این دنیا جز خوب نبود تاجیک، جز خوب نبود آره ناخوب نبود تاجیک. جایی که برفت آنجا جز فضل نبرد اصلا، الا کسی مقبول و مطلوب نبود تاجیک. هم حسن ادب بود و هم حب تمیز الحق، با یک صفت دیگر مرغوب نبود تاجیک. اقصای جهان یکسر از در دری پر کرد، اقصای جهان یکسر از در دری پر کرد، جز اهل کتاب اهل مکتوب نبود تاجیک. در هیچ زمان آره در هیچ زبان باره، بر ملت پر علت منسوب نبود تاجیک. از دولت ساسانی تا سلطنت ثانی، جز کشور و جز قوم محبوب نبود تاجیک. پیمان و ستا شاید بر مدح و ثنا شاید، تا بود در این دنیا جز خوب نبود تاجیک.